10 روز با 10 فکت از دنیای خودرو. فکت ششم: میدونستید سریع‌ترین خودروی تولید انبوه دنیا بوگاتی شیرون سوپر اسپورته؟ این ابرخودرو که در سال 2016 توسط کمپانی بوگاتی معرفی شد، مجهز به موتور 8 لیتری از نوع V16 که 1500 اسب بخار قدرت تولید میکنه. این قدرت شگفت انگیز به شیرون امکان میده به سرعت حیرت انگیز 420 کیلومتر در ساعت برسه. البته سرعتش به دلیل مسائل ایمنی محدود به 420 شده. اما این تمام ماجرا نیست. در سال 2019 بوگاتی مدل جدیدی از شیرون به نام بوگاتی شیرون 300 رو که طراحی ایرودینامیک تری برای کاهش مقاومت هوا داشت رو معرفی کرد. این نسخه از شیرون تونست به سرعت 490 کیلومتر در ساعت برسه و مرز جدیدی را تو دنیای خودروهای تولید انبوه ایجاد کنه. جالب‌تر این که تنها 500 دستگاه از مدل اصلی و مدل 300 پلاس این خودرو تولید شده و برای اینکه یه دونه از اونها رو داشته باشید باید 3 میلیون دلار حداقل پرداخت کنید. این خودرو نه فقط یه ماشین بلکه یه شاهکار مهندسی و هدف از تولید 300 پلاس رکورد شکنی بوده. سریع‌ترین ماشینی که تا حالا دیدی چی بوده؟ برامون توی کامنت ها بنویس. اگر از این فکت های جذاب خوشت اومده همین حالا ما رو فالو کن تا فکت های بعدی رو از دست ندی.